توی این قسمت از آموزش تمرین لامپ‌های LED میخوام بهتون بگم که چجوری میتونید این LED های SMD رو تست بکنید و اگر LED سوخته بود چه کارایی باید انجام بدید. خب بچه قبل از اینکه بریم سراغ تست کردن این LED ها، اول بیاید ببینیم که LED های موجود توی لامپ‌های LED اصلا به چند دسته تقسیم میشن. به طور کلی LED های موجود توی لامپ‌های LED به 3 دسته تقسیم میشن. یکی LED های دیپ یا پایه‌دار که توی لامپ‌های هالوژنی قدیمی زیاد استفاده میشدن. نوع دوم LED های SMD یا نصب سطحی که توی اکثر لامپ‌های LED مثل این مدلایی که ما اینجا داریم استفاده میشن و ابعاد و توان مختلفی هم دارن. نوع سوم نوع COB هستش که به دلیل سطح نوردهی بالاش معمولا توی لامپ‌های هالوژنی جدید و پروژکتورها زیاد استفاده میشه. بچه‌ها توی لامپ‌های LED خرابی یا از این پنل LED یا از درایور ماست. حالا توی این پنل LED های SMD که اینجا دارید مشاهده میکنید یا به صورت سری به هم اتصال داده میشن یا به صورت موازی و یا سری و موازی با هم و ما باید LED ها رو دونه دونه تست کنیم تا به LED خراب برسیم و اونو پیدا کنیم. بچه‌ها شما برای تست کردن LED به یه منبع تغذیه نیاز دارید. حالا رنج ولتاژش هم بین 7 تا 9 ولت باشه اوکیه و برای اطمینان از اینکه LED ها موقع تست نسوزن حتما شما باید از یه دونه مقاومت استفاده کنید و مقاومت رو توی راه مثبت قرار بدید. اینجا من از یه دونه مقاومت 1 کیلو اوم نیم وات استفاده میکنم و حالا LED ها رو دونه دونه با منبع تغذیه و مقاومتی که توی راهش قرار دادم تست میکنم. اگه که شما قطب مثبت منفی رو درست قرار داده باشید و LED مورد نظر هم سالم باشه میبینید که LED روشن میشه. مثلا من اینجا بس میکنم همونجور که ببینید این LED ها دارن روشن میشن و این 3 تا LED که با هم روشن شدن یعنی که این 3 تا LED با هم موازی هم و به صورت موازی به هم اتصال داده شدن. این 3 تا LED هم باز به همین شکل. و اگر که شما قطب مثبت منفی رو درست زدی اما LED روشن نشد مثل اینجا یعنی که اون LED سوخته. مثلا اینجا رو ببینید من دارم این 3 تا LED به صورت موازی به هم اتصال داده شدن. وقتی که ولتاژ مورد نظر رو بهش اعمال میکنم میبینید که این دوتا روشن میشن اما این وسطی روشن نمیشه و این LED سوخته و به همین صورت شما میتونید LED ها رو دونه دونه تست کنید. حالا LED سوخته رو پیدا کردیم، با این LED سوخته چی کار کنیم؟ ببینید راههای زیادی هستش که میتونید انجام بدید. مثلا میتونید اون LED سوخته رو جامپر کنید، اما با جامپر کردن LED سوخته ولتاژ دو سر بقیه LED ها افزایش پیدا میکنه که ممکنه این موضوع به LED ها آسیب برسونه. و یا میتونید LED ها رو جایگزین کنید. حالا برای جایگزین کردن LED ها یک سری نکاتی هستش که باید رعایت کنید. نکته اول این که حتما سایز یا پکیج اون LED باید مناسب باشه. این LED های SMD توی سایزهای مختلفی مثل 3825 یا 5050 یا 5060 یا 3528 و حالا انواع مختلف دیگه هستن که به این نکته باید دقت داشته باشید. موضوع دوم توان کاری LED. اون LED که میخوایم جایگزین بکنیم حتما باید توان کاریش مناسب باشه. حالا چجوری توان LED رو به دست بیاریم؟ خیلی راحته. اول باید تعداد LED های SMD روی پنل LED رو بشماریم که اینجا برای من 24 تا بود و بعد ببینیم که اون لامپ LED ما چند واته که اینجا لامپ من یه لامپ 12 واته و بعد توان اون لامپ مورد نظر رو تقسیم بر تعداد LED های SMD بکنیم. اینجا توان 12 بود، تعداد LED های SMD هم 24 بود که میشه نیم، یعنی که هر LED SMD اینجا نیم واته و به همین شکل شما میتونید توان اون LED مورد نظرتون رو پیدا کنید. موضوع بعدی رنگ و شدت نور اون
LED مورد نظر همونجور که میدونید LED خب نوع مختلفی دارن، مثلا نوع آفتابی یا مهتابی یا نوع سفید، حالا انواع مختلف دیگه، یا حتی توی بعضی از موارد بر اساس درجه کلوین هم بعضی موقع میشه مشخص کرد. و ما با توجه به اون رنگی که میخوایم LED مورد نظرمون رو پیدا میکنیم. و موضوع بعدی هم که باید به اون حتما توجه داشته باشیم ولتاژ کاری LED. به جز جایگزین کردن LED میتونیم به جای اون LED سوخته از مقاومت هم استفاده بکنیم. اما چون ویدیو دیگه خیلی طولانی میشه، جایگزین کردن مقاومت به جای LED و اون موضوع به دست آوردن ولتاژ کاری اون LED مورد نظر رو توی ویدیوهای بعدی کامل توضیح میدم. حتما نکات تکمیلی تر که توی کپشن نوشتم رو مطالعه کن. این نکات خیلی میتونه بهت کمک بکنه برای درک بیشتر موضوع. امیدوارم از این ویدیو هم خوشت اومده باشه. تا ویدیوی بعدی بدرود.